سلام بچه‌ها، امروز اومدیم پیش دکتر متیس برای اینکه کایروپرکتیک انجام بدیم. من که میگم گلن شکوندم. تق بریم دکتر بریم. قبلا انجام دادی؟ نه. خب بسم الله. خب اینجا بشینید. فاطمه بیا اینجا. این برتر بیا. اسمتون چیه؟ الهه. بعد کارتون چیه؟ کارم دانشجو پزشکی هستم. کارگردان هستم. گوینده هستم. اینفلوئنسر هستم. بعد دردی تو گردن کمر اینا دارین ندارین کلا؟ نه. هیچ وقت. فقط درد عشق. درد عشق. عالی بود. درد من فقط درد عشق. واقعا؟ نه بابا. جدی؟ ولی من دردم داشته باشم احساس نمی‌کنم، نمیدونم. چرا؟ عادت کردم به ساختن. ما رو بگو استوری کنی. همش برای استوری بزن. خب سرتو به راست بچرخون. نه بچرخون. بچرخونم. یواش. دوباره به چپ بچرخون. خب حالا کامل بیارش پایین و عقب. خب بیا پایین. دوباره به چپ بچرخون. دوباره به راست. راست محدودیت داره، حس میکنی؟ الان ببین چپ چقدر میری. حالا راست رو برو. اینجا وقت میری فرقشو. بریم شروع کنیم. نمیترسی که؟ نمیدونم، باید بترسم. از ویدیوها که نمیترسی؟ ای وای. نه. ریلکس باش. اولین بارم بود، باورم نمیشه. چی بود؟ خوب بود؟ خیلی خوب بود. چه حسی داشت؟ خیلی باحال بود. وای قلبم. درد که نداشت؟ نه. درد عشق که نداشت؟ نه. وای خود. چه حسی داشت؟ والا سکته کردم یه لحظه. حس خیلی خوبی داشت ولی شوک شدم. انتظار انقدر تق تقو نداشتم. بریم ادامهش؟ بریم. ریلکس باشیم. ریلکس. من چرا اینجوری ریاکت میدم؟ ریاکت های توی پیج خیلی سکسی هم. ریاکت های پیج رو من دیدم. خدایا خوب بود؟ عالی بود. واقعا دردی که نداشت؟ نه اصلا. الان گردن تو باز بچرخون. به راست به چپ. می‌بینی؟ وای خیلی خوبه. الان راست بیشتر از اون ور شد. آره چه خوبه. مرسی. بریم توی کمر. حالا رو کمر دراز بکش. خب این دست اینجا بزن. راحت شلش بکن. نفستو خالی کن. بکن. چی شد؟ نه. چطور بود؟ خوب بود؟ نه. چه خوابت بود؟ نرزه. ریلکس. چی شد؟ این خیلی خوب بود. واقعا؟ وای چطور بود؟ حسش چی بود؟ حس اصلا خیلی خالی شدم اینجا. خیلی واقعا؟ خوب بود. آره. از 1 تا 10 چند میدیم؟ 100. خب بریم برای تکنیک بعدیمون با کمر.
اینجا رو شد بود. خیلی خوب. خوب بود؟ آره. اتفاقا خیلی خوبی نسبت به بقیه بچه‌ها. خیلی خوبی یارو. ریلکس باش. ریلکس. اینجا رو شد کن. درد گرفتی. درد گرفت ولی این آزادش میکنه. متوجه شدی؟ این دردش اصلا بد نیست. چطور بود؟ خیلی خوب بود. خوب بود؟ چرا صدات رفت؟ صداتو نداری؟ تصویرتو داری؟ ای وای من از این میترسم. از این میترسی؟ آره. نترس. اینجوری میکشی. اینجوری میکشی. وای خیلی بود. چیزا یه جوری. از خدا بترس. از این مرگ از خدا. خب سرتو بردار. بذار. اول فصل. با تو ریلکس کن. با تو راحت. ریلکس. نفس بکش. ریلکس. چی شد؟ وای چی شد؟ چطور بودی؟ خیلی اینم خیلی خوب بود. خوب بود؟ آره. از همش بهتر کدومش بود؟ اینا. کمرها؟ آره. به بغلا؟ آره خیلی خوب. گردن چی؟ گردنم خوبه حالا. من از گردن میترسم کلا. الان دیگه نمیترسی؟ نه اوکی. خب الان پاتو ببین. یا خدا میخوایم چیکار کنیم؟ نه یکم پاتو اینجوری میکشم. راحت. ریلکس. من ریاکتم چرا این؟ ریاکتای پریشی. ریاکتم وای. اینو شروع کن. راحت بزن. اوه. پاتو شروع بگی. چی شد؟ حس میکنی پات در میاد. حالا برو بالاتر. هی داری میاد پایین‌تر دیگه. من خیلی سبکم. من وقتی استانبول باد میاد دیگه میگن نیا بیرون. باد میبرد. استانبول باد میاد چی میشه؟ میگن نیا بیرون دیگه زیر 57 کیلو 60 کیلو ممنوع میشه. اوی اوی چرا؟ نفس تو خالی کن. وای ریاکت های خاصی خدا داری. من هرچی میگم ریاکتمو میگم دست خودم نیست. راحت. وای تصمیم. خب بیار اوه خب تنها چیزی که تنها چیزی که چی؟ هیچ اتفاقی نیفتاد این حرکت. راحت. خب الان بشین. دوباره پشت من بشین. راحت باش. ریلکس. یکی
کنم. خب این یکی دست راحت شده شد. حالا دست بذار اینجا. کجام اینجا؟ نه تکی بذار. مدل آفتابه. حالا آرنج تو به عقب فشار بده. عقب. این برم بذار. حالا آرنج تو به عقب فشار. اوه. یه بار دیگه. عقب. وای چقدر گرمه اینجا پختی. این فعالیت کردی. خب دوباره تابوس بخواب یه دونه دیگه هم اینجا. کجا بخوابم؟ اینو میخواین دوباره نه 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 فقط میگم رو این سر اینو بذار اونم بذار با تو به بیرون فشار بده. به بیرون؟ فشار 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 حالا به داخل فشار. ای وای درد این خوب بود آره واقعا این نیاز حالا یه بارم فکت بکنیم. فکم؟ برای فکم چجوری میشه اون وقت وای راحت فکت شد باشه. خوب بود؟ همون یه بر. خب چطور بود کلا؟ عالی بود. خوب بود؟ اولین بارم بود ولی جای درستی انتخاب چطور؟ کردم برای اولین بار. آره مرسی دکتر. راضی بودی؟ آره واقعا. درد نداشتی؟ نه هیچی. ولی همش اوکی بود. آره. الان چه حسی داری؟ حس سبکی دارم توی بدنم. انگار رو ابرم. دو تا دیگه هم دارم. زانو تو رفتم، اونو رفتم، اونو کشیدیم، اونو کشیدیم. کلا که مشکل نداری. نمیدونم یه نگاه بکنی ببینی من چه مشکلی دارم. شاید یه مشکلی پیش اومد. ولی اگه مشکلی داشتی حل شده. چون من رو تمام من توی اینستاشون دیدم که نمیدونم فرم بدن و اینا رو هم چیز میکنیم. فرم بدن منو میتونیم یه بررسی آنالیز بکنیم. من توی قسمت از ویدیو اومدم اونجا فکر کنم تو ویدیوتون افتادم میشه کات بزنید. آره عزیزم. اینجا وایسه کنار دیوار. دست به دیوار. دستت راحت بشه. اینجا. خود ریلکس باش. خب یه ذره گودی کمر درد که نداری کلا. خب چرا بعضی اوقات دارم به خاطر همون. بیا جلو. خب دستو بیار بغل سرت. خب حالا یه اسکات نصفه بزن. اسکات آره. بیا بالا. فقط یه ذره گودی کمر داری که اون حل میشه. خب دوباره اسکات رو برو پات اندازه عرضشونه باد باشه. دستو بر بالا. اسکات رو برو. بیا بالا. دوباره برو. بیا بالا. اوکیه فقط یه چرخش اینجوری میری پایین و میای بالا. اون به خاطر اینی که لگنت چند بار دیگه باید این هم از جلسه جذاب. امیدوارم که شما هم دوست داشته باشیم. من خیلی بدنم سبک شد. میبینمتون.